یکی از اساسی ترین و بزرگترین و سخت ترین رنج های پنهانی که ما داریم به خودمون وارد میکنیم اینه که یاد نگرفتیم خودمون رو ببخشیم. این موضوع ریشه خیلی از بیماری های درونی و حتی بیماری های بیرونیه. خیلی از سرطان ها و خیلی از بیماری های مزمن سنگینی که ما میگیریم سر همین مسائله و بهش دقت نمی کنیم. توی این ویدیو میخوایم علت این کار رو بهش بپردازیم، بررسیش بکنیم و در نهایت یک راهکار مطمئن و مؤثر برای اینکه بتونیم خودمون رو ببخشیم رو ارائه میدم خدمتتون. ریشه اول همه این مسائل و این مشکلات و اینکه ما یاد نگرفتیم خودمون رو ببخشیم اینه که ما فکر میکنیم انسان موجود کاملیه. ما فکر میکنیم ما باید کامل باشیم. به خاطر همین وقتی اشتباه میکنیم و خطا میکنیم خودمون رو نمیبخشیم. به خاطر اینکه احساس میکنیم که تو اگر درست بودی، تو اگر کامل بودی اون اشتباه رو نمیکردی. در صورتی که حقیقتی نیست. حقیقت اینه که ما اصلاً اومدیم تو این دنیا که یاد بگیریم، رشد بکنیم. شما بچه‌ها رو نگاه بکنید، وقتی تو بچگی به دنیا که میان هیچی نمیدونن در مورد روابط این دنیا. آروم آروم با سعی و خطا رشد میکنن، میان بالاتر و این رشد همینجوری ادامه پیدا میکنه تا لحظه مرگ. بعضیا فکر میکنن که نه دیگه من 40 سالم شد، 50 سالم شد، همه چی رو فهمیدم، یا اینجا دیگه از اینجا به بعد دیگه نیازی نیست. در صورتی که این نیست. تا لحظه مرگ ما داریم یاد میگیریم، اما یادگیریمون یه مقدار درونی تر میشه، مسائل عمیق‌تری رو بررسی میکنیم ولی تا اون لحظه هم داریم یاد میگیریم و این یادگیری همراه با تجربه است. اگر شما اشتباه نکنی هیچ وقت یاد نمیگیری. اصلا شکست پل پیروزیه، این یه مسئله معروفه. واقعیتش اینه که اگر تو خطا نکنی هیچ وقت یاد نمیگیری. حالا یه سری خطاها هستن که عواقب مختلفی دارن، اما اون عواقب میاد سراغتون و شما اون عواقب رو پذیرفتین و باهاش برخورد میکنید و حل و فصلش میکنید. دیگه نیازی نیست این همه خودتو رنج بدی. شاید ما مثلا به خاطر یک اشتباه خیلی کوچیک سالهاست داریم خودمون رو آزار میدیم، ولی دلیلی نداره. اگر نگاه بکنی خیلی ها مثل تو اون اشتباهو کردن و فکر میکنی باید کامل باشی، در صورتی که تو اومدی کامل بشی ولی الان کامل نیستی. پس طبیعیه که خطا بکنی مثل بقیه. این اشتباه رو با خودت نکن و کمالگرایی رو بذار کنار. این اشتباهه، تو کامل نیستی مثل بقیه. موضوع بعدی اینه که ماها یک عنصری تو درونمون داریم که اون کارش نقده یا همون ذهن. ذهن یکی از وظایف اساسیش نقد کردنه. ما عادت کردیم همه چیز رو نقد بکنیم. اگر هوا گرم باشه میگیم چقدر گرمه. اگر هوا سرد باشه میگیم ای بابا باز هوا سرد شد. اگر هوا معتدل باشه میگیم که ای بابا چقدر مگس زیاد شده. در صورتی که به هر حال تو هر شرایطی یک سری مسائل هست، یک سری فاکتورها هستش که با ما تطبیق نداره و ما شروع میکنیم نقد کردن. این نقد کردن به مرور درونی میشه. یه داستان خیلی جالبی از خیلی این واقعا تجربه است. این نیروهای مزدوری که توی داعش و اینها بودن، اینها یه مدتی همش تو جنگ بودن، خیلی با هم متحد بودن و داشتن می جنگیدن بر علیه مردم. بعد از یه مدتی این جنگ ها که تموم شد اینها رفتن توی اردوگاهی و تو اون اردوگاه یه مدتی ساکن بودن. وقتی تو اون اردوگاه که ساکن شدن اینا چون عادت داشتن به جنگ و کشت و کشتار و خونریزی، اینها اون خوی خونریزی و کشت و کشتارشون اومد بالا و درگیری رو درون خودشون ایجاد کرد. کم کم اینها با هم دعواشون میشد، هم دیگر رو میکشتن. یه شب این سر اونو میبرید، اون سر اینو میبرید. علتش چیه؟ علتش اینه که اینها سیستمشون بر اساس جنگ و خونریزی بوده. به خاطر همین یا باید از بیرون خونریزی بکنن، یه در رو بکشن، یا بین خودشون این اتفاق میفته، چون اینا عقل درستی رو به خرج نمیدن. اینها کارشون خونریزی و مزدور بودنه.
بعضی از ماها هم اینجوری میشیم، یعنی انقدر عادت کردیم همه چیز رو نقد بکنیم، نسبت به همه چیز انتقاد داشته باشیم، بعد از یه مدتی که خودمون تو تنهایی خودمون نشستیم سوژه گیر نمیاریم و شروع میکنیم به نقد و انتقاد خودمون. ما یه نقد سازنده هم داریم یعنی ما اون نقد سازنده رو نمیخوایم بگیم بله یه زمانی هستش که ما داریم واقعا خودمون رو نقد میکنیم، دنبال بهتر شدنیم، این خوبه. اما این که تو بیای هر لحظه خودتو نقد میکنی، هر لحظه خودتو با اون ایدئال مقایسه بکنی و با خودت بجنگی، این غلطه. این تمام عزت نفس و تمام اعتماد به نفس و همه شخصیت درونی تو خورد میکنه و از بین میبره. واقعا آفت بزرگیه. موضوع بعدی که تو این زمینه مطرحه اینه که خیلی از ماها به خاطر ترس از تکرار اشتباه هی خودمون رو سرزنش میکنیم، در صورتی که اینطور نیست. در صورتی که تو وقتی یک اشتباه رو انجام میدی و متوجه اون اشتباه میشی، اصلا ناخودآگاه تو و ذهن تو اون رو به عنوان درس تو ذهن، تو فکرت قرار میده، تبدیل میشه به یه فیلتر. و اگر این تبدیل بشه به فیلتر دیگه تکرارش نمی کنی. این ترس کلن خودش عامل اشتباهیه. خیلی از ماها ممکنه یک اشتباهی رو انجام بدیم و درسشو نگیریم و هی اون اشتباه رو تکرار بکنیم. خب این چیز بدیه، باید درستش بکنیم. یعنی اون اشتباه رو که انجام دادیم بررسیش بکنیم، تحلیلش بکنیم و تبدیلش بکنیم به فیلترهای ذهنی. وقتی فیلتر ذهنی شد دیگه شما یاد میگیری با اون قضیه برخورد بکنی. اون ترس دیگه به درد نمیخوره. یعنی اون ترسی که باعث میشه که شما نگران اشتباه کردن خودت باشی تا یه جایی کارکرد داره. کارکردش اینه که شما اون اشتباه رو بیای متوجهش بشی و بکنی فیلتر ذهنی و این به بعد حواست باشه که دیگه اون اشتباه رو تکرار نکنی. اما از یه جایی به بعد این ترس میمونه با اینکه شما فیلتر داری و هی خودت رو شروع میکنی سرزنش کردن و اینکه نگرانی که دوباره اون اتفاق نیفته. این هم یکی از آفت‌های بسیار بزرگی که ما داریم سر سرزنش خودمون انجام میدیم. موضوع بعدی اینه که آقا ما از عدم رشد خودمون میترسیم و به خاطر همین یه سری از اشتباهاتی که تو گذشته رو انجام دادیم از اونها نمیگذریم و خودمون رو نمیبخشیم. چرا؟ چون فکر میکنیم اگر اون بود من رشد میکردم و الان دیگه نمیتونم رشد بکنم. تو بعضی از روابط بعضی ها مثلا یه رابطه‌ای با یه آقایی یا با یه خانومی داشتن و واقعا دوستش داشتن، اما یه اشتباهی کردن و اون اشتباه باعث شد که اون رابطه رو از دست بدن. دیگه تموم شد. دیگه این فرد خودش رو سالها سرزنش میکنه و خودش رو نابود میکنه به خاطر اینکه یک اشتباهی کرده اون رابطه از بین رفته. در صورتی که اینطور نیست. در صورتی که اون فرد اصلا اومده و تو زندگی تو که تو اون اشتباه رو بکنی و بر اساس اون اشتباه یاد بگیری که دیگه اون اشتباه رو انجام ندی، نقطه ضعفات رو پر کنی. اگر اون فرد تو زندگی تو موندنی بود و باید میموند، با اون اشتباه تو هم کنار میومد، هر چقدر اشتباه بزرگ باشه. بعضیا میگن که نه خیانت اتفاق افتاد، خب طبیعی بود بره. بله، اما افرادی هم هستن با اینکه خیانت میبینن توی زندگیشون میمونن و اون زندگی رو میسازن و تبدیل میشه به یک زندگی ایدئال. نمیخوام بگم که خیانت خوبه یا بده، نه، موضوع بحث ما این نیست. موضوع اینه که شما متوجه این باشی که هر اشتباهی کردی تو گذشته و باعث شده هر فرصتی رو بسوزونی، به این معنا نیست که دیگه زندگی ادامه نداره. زندگی ادامه داره و فرصت‌های جدیدی رو جلوی پایتون میذاره. دور و بر تو نگاه کن، افراد زیادی رابطه‌های مختلفی رو از دست میدن و بعد از مدتی دوباره یه رابطه جدید شاید با کیفیت بهتر به دست میارن. شاید یه فرصت کاری بهتر به دست میارن، یه فرصت برای حال خوب، یه فرصت برای زندگی. موضوع اینجاستش که شما نباید زندگی خودتو وابسته بکنی به یک عامل رشد که از دستش دادی و بابت اون خودتو هی سرزنش بکنی. این اشتباهه و این باعث میشه که نتونی خودتو ببخشی. بخشیدن خودمون بچه‌ها عامل بسیار مهمیه برای رشد.
یعنی شما وقتی خودت رو نمیبخشی، کلاً یک سری زنجیرهایی از خودت به گذشته متصل کردی و اصلا اجازه نمیدی که شما از اون گذشته فاصله بگیری و تجربیات جدیدی رو به دست بیاری. این دقیقاً خلاف مسیریه که خدا برای ما در نظر گرفته. خدا خودش بخشنده است و گفته که اگه اشتباه کردی بیا من میبخشمت. اگر تو یاد نگیری خودت رو نبخشی، اون وقت اصلا نمیتونی خودت رو از اون گذشته ها رها بکنی و رها نکردن خودت از اون گذشته باعث میشه که تو لحظه حال هیچ چیز جدیدی رو درک نکنی، همش تو فکر چالش های گذشته ای و حتی از چالش های گذشته درس هایی که گرفتی رو هم نمیتونی درست استفاده بکنی، چون همش ترس از اون اتفاق رو داری و آزادی عمل رو از خودت گرفتی و به خودت اجازه نمیدی که اون ترس ها رو رها بکنی، اون اشتباهات رو رها بکنی و الان یه تجربه جدیدی رو ایجاد بکنی، تجربه برنده شدن، تجربه پیروز شدن، تجربه موفق شدن که این تجربه به تو کمک بکنه تو حالت رو بسازی، آیندت رو به وجود بیاری. به خاطر همین اگر یاد نگیری خودت رو ببخشی، به خودت آسیب بزرگی زدی. تو هم مثل بقیه اشتباهاتی داشتی، هنوزم اشتباهاتی داری، در آینده هم اشتباهاتی خواهی داشت. کسی نیست که اشتباه نکنه. تو هم مثل بقیه. ما بعضی موقع فکر میکنیم که نه من فرق میکنم. این بزرگترین اشتباهه. ما هممون انسانیم با قوه های مشخص. حالا شاید یه سری استعدادها و خصوصیت‌ها با هم متفاوت باشیم. آره این هست. اما این تفاوت سر خصوصیت‌ها تفاوت سر روح‌ها ایجاد نمی‌کنه. ما روانمون کارکردش یکسانه. ما همه انسان‌ها یه سری از موارد رو داریم که بیسمونه، مثل اختیار، مثل حس آرامش، مثل حس رهایی و امثالهم. این بین همه انسان‌ها هست. پس وقتی تو هم همه اینها رو داری، باید بفهمی که تو هم مثل بقیه‌ای و اگر بفهمی تو هم مثل بقیه‌ای و احساس نمی‌کنی که من متفاوتم، من یه جور دیگه‌ام، اون وقت راحت میتونی خودت رو ببخشی، چون همه مثل تو هم اشتباه میکنن و از قضاوت‌های دیگران نمیترسی. راهکاری که میخوایم برای بخشیدن خودمون ارائه بدیم چیه؟ این خیلی مهمه. بهترین راهکاری که برای بخشیدن خودمون وجود داره اینه که ازتون میخوام با من همراه باشید. چشتون رو ببندید و یه لحظه اون لحظه‌ای که خطا کردی و اشتباه کردی رو تصور کن. حالا خودت رو بیار به عنوان یک ناظر قرار بده و به جای خودت تو اون صحنه‌ای که داری خطا میکنی دوستت رو قرار بده. فکر کن دوست تو داره اون خطا رو میکنه و تو داری از بیرون نگاه میکنی. حالا چشاتو باز کن. با دوستت چه برخوردی میکنی؟ میبخشیش. چون اگر نبخشیش دوستیت به هم میخوره. چون میفهمی که اونم انسانه، خطا میکنه. تویی که وقتی دوستت رو به این راحتی میبخشی، خودت رو نمیخوای ببخشی؟ تو که اینقدر مهربونی نسبت به دوستت، تو که اینقدر مهربونی نسبت به خانوادت، پدر و مادرت، خواهر و برادرت، زن و بچت، نسبت به خودت مهربون نیستی؟ چرا؟ هستی. اما حواست نیست که تو وقتی میتونی این همه آدم رو ببخشی، خودت رو هم ببخشی. از اشتباهات خودت بگذر و اگر اونجایی که نتونستی از اشتباهاتت بگذری، یکی دیگر رو بذار جای خودت. ببین اگر یکی دیگه این کار رو انجام بده میبخشیش، خیلی از مواقع میبخشی. و خیلی از مواقع وقتی یکی دیگر رو جای خودت قرار میدی، متوجه میشی که خیلی ها هستن که مثل تو این اشتباه رو انجام میدن. ازش رها شو، عبور کن و این زنجیرهایی که تو رو به گذشته وصل کرده رو پاره کن و عبور کن. برو مراحل بعدی، تجربیات جدید، زندگی جدید و حال خوب جدید و موفقیت‌های جدید. این اتفاق برات خواهد افتاد. آرزو موفقیت دارم براتون. امیدوارم حالتون خوب باشه و خودتون رو از همه بندهای نبخشیدن خودتون رها بکنید. یا حق.